درود به دوستان مهربان و اهل دل. باشد که هر روزتان سرشار از عشق و دانایی باشد. اکنون با هم پنجره‌ای به گذشته می‌گشاییم تا قصه ها و ضرب المثل هایی بشنویم که از نسل های پیش برایمان به یادگار مانده است. من سودابه هستم و خوشحالم که این لحظات رو با شما شریک هستم. داستان امروز داستان شک و بدگمانی و صداقت و دوستی از گنجینه نفیس کلیله و دمنه با نام شاهزاده و دوست. براتون انتخاب کردم تا انتهای داستان با من همراه باشید و لذت ببرید. روزگاری در سرزمینی پهناور قصری بر فراز تپه ها می درخشید. ستونهای بلند مرمرین، تالارهای آراسته به پرده های زربفت و باغهایی که آبشارهای کوچک در آنها روان بود. درون قصر شاهزاده‌ای جوان میزیست. همه چیز داشت: ثروت، قدرت، زیبایی و دوستان بسیار. اما مدتی بود در دلش آتشی از شک و تردید شعله میزد. شاید دلیلش همان زمزمه هایی بود که در تالارهای دربار در مورد دوست صمیمیش میپیچید. این دوست صمیمیت رازدارت نیست، رازهایت را در کوچه و بازار بازگو می کند. شاهزاده از همان لحظه‌ای که این زمزمه ها را شنید، بذر تردید در دلش کاشته شد. نگاهش به دوست قدیمیش تغییر کرد و اینجا قصه ما آغاز می شود. یک شب در مجلسی پر از درباریان شاهزاده دید که اطرافیان پچ پچ می کنند. نگاه ها و لبخند های پنهان به سوی او و دوستش بود. او با دل پر از خشم به دوستش خیره شد. دوست همچون گذشته آرام و صبور بود. اما شاهزاده گفت: ای رفیق، شنیده‌ام رازهایم را برباد داده ای. دوست با لبخندی اندوهناک پرسید: چه شده که اعتمادت را به من از دست داده ای؟ من که رازدار تو بودم. چگونه میتوانم راز رفیق صمیمیم را بر زبان آورم؟ اما اگر دلت آشفته است، بگذار حکایتی بگویم. و این چنین گفت: در جنگلی دور ببری نیرومند میزیست. همه جانوران از او میترسیدند. شغالی چاپلوس به او نزدیک شد و گفت: ای شاه جنگل، بی مانند و بی همتایی، اگر مرا یاری کنی در همه جنگ ها پیروزی از آن تو خواهد بود. ببر فریب ستایش شغال را خورد. اما روزی که شکارچیان دام گستردند، شغال او را به آنجا کشاند. ببر در دام افتاد و نعره زد: ای بی وفا، چرا به من خیانت کردی؟ شغال خندید و گفت: تو خود فریب زبان شیرین مرا خوردی، نه من. دوست به شاهزاده نگاه کرد. ای شاهزاده، مبادا فریب شغالان دربار را بخوری و در دام بیفتی.
من از ستایش و چاپلوسی بیزارم، اما دلم پر از صداقت است. شاهزاده سرش را برگرداند، اما سکوت او نشان از باور نداشت. روزها گذشت. شاهزاده از دوست صمیمیش فاصله گرفت. در شکارگاه تنها می رفت. در تالار رازهایش را دیگر به دوستش نمی گفت. دوست از دور نگاه می کرد، غمگین، صبور و امیدوار. شبی در خلوت قصر شاهزاده گفت دوست حقیقی را هنگام بلا می توان شناخت. و دوست صبور آهی کشید و گفت پس بگذار روزگار گواه صداقتم شود. و این چنین گفت: کلاغی در بیابان پرسه میزد، ناگاه مرواریدی درخشان یافت. آن را به منقار گرفت و به آسمان برد. پرندگان دیگر گفتند ای کلاغ، این مروارید نه خوراک توست نه نوشداروی جانت. تو باید دانه بجویی نه گوهر. اما کلاغ با غرور گفت من از همه برترم، زیرا مروارید دارم. روزها گذشت. او از گرسنگی ضعیف شد. مروارید از منقارش افتاد و کلاغ نیز از ضعف و گرسنگی بر زمین افتاد. دوست در ادامه گفت ای شاهزاده، اگر مرا متهم کنی همانند آن کلاغی که گوهری را به خاک افکندی، گوهر اعتمادت را از دست خواهی داد. بگذار حکایت دیگر بگویم. شتر مردی بار نمک می برد. روزی در رودخانه افتاد و نمک آب شد و بار سبک شد. شتر شادمان شد و هر روز خود را در آب می انداخت. صاحبش که دانست روزی بار پنبه بر او نهاد. چون به رود افتاد پنبه سنگین شد و شتر درمانده گشت. ای شاهزاده، هر که فریب و گمان غلط به دل بندد و در آن غوطه ور شود، همانند بار پنبه در آب رودخانه سرانجام خود گرفتار بار سنگین بر دل می شود. در همین هنگام جارچی به ناگاه خبر آورد دشمن بر شهر تاخته است. شاهزاده با سپاهیان به میدان رفت. در میدان نبرد اسیر شد. در همان لحظه مردی نقابدار به یاری آمد. دشمنان را پراکند و جان شاهزاده را خرید. اما شاهزاده او را نشناخت. گمان برد بیگانه است. اما آن یار نقابدار کسی جز دوست دیرینه‌اش نبود. چند روز بعد در جمع درباریان پیرمردی حکیم برخاست و گفت ای شاهزاده، آن مرد نقابدار که در میدان نبرد جانت را خرید میدانی که بود؟ شاهزاده گفت نتوانستم صورت این مرد جان برکف را ببینم. او با شجاعتی مثال زدنی من را از دست دشمن نجات داد. ای کاش او را پیدا کنیم و هدیه‌ای به رسم سپاس به او بدهیم. پیرمرد حکیم گفت کسی که تو را از دست دشمن نجات داد همان دوست دیرینه تو بود. شاهزاده به ناگاه سر به زیر افکند. اشک از دیدگانش روان شد.
رو به دوست گفت: ای رفیق، چرا خاموش ماندی و بر من خشم نگرفتی؟ دوست گفت: هر که دل در دوستی دارد، صبر را نیز آموخته است. دوست افزود: آهوی زیبا روزی فریب سبزه های سرسبز در کنار دام را خورد. به خیال لذتی کوتاه پیش رفت و گرفتار شد. ای شاهزاده، تو نیز در دام سوءظن گرفتار شدی. سبزه آن دام چیزی جز وسوسه درباریان نبود. شاهزاده در برابر همه گفت: از امروز دانستم که شک و بدگمانی دشمنی بزرگتر از 1000 سپاه است و دوست راستین بزرگترین گنجی است که اگر از دست رود، پادشاهی نیز تهی خواهد شد. همه در تالار ایستادند و بر دوستی راستین آفرین گفتند. شاهزاده دست دوستش را گرفت و با صدای بلند بار دیگر دوستی خود را با او محکم کرد که دیگر شغالان دربار دنبال تفرقه افکنی نباشند. بله عزیزانم، این حکایت از کلیله و دمنه یادآور می شود که اعتماد ریشه آرامش است و بدگمانی خنجری است که هم دوست را می کشد و هم دل را می سوزاند. عزیزانم، بدگمانی خوری است که ریشه دوستی را می خشکاند. دوستی با صداقت و اعتماد می بالد، همان گونه که درخت با ریشه استوار پا می گیرد. پس مبادا به باد شک بسپاری گوهری را که سرمایه جان است. حالا عزیزانم، چشمان زیباتون رو ببندین و در حالتی آرام قرار بگیرید و یه نفس عمیق بکشید و به دوستان واقعی که در زندگی دارید فکر کنید. امیدوارم تعدادشون زیاد باشه. تنتون سالم، لبتون خندون و